برادلی مکس حالا سرویس رو میزنه. دریافت از همین تیم ما یه ضربه از شهرام مهدی از امتیاز رو تیم ملی کشور ما به دست میاره. بلند برای یک توپگیری در انتهای زمین نصف و نیمه است. میلاد عبادی‌پور از ضربه آرام متئو اندرسون. سعید معروف یه پست بریده عالی کارو تموم میکنه. موسوی 17 اوت سود ما هست. 16-11 وقت استراحت فنی دوم. تیلور ساندر معروف رو نیاورده. متئو اندرسون جانسته بعد از او موقعیتی عالی برای ما. سعید معروف پاس می‌دهه منطقه 4 یه ضربه از میرزا جانپور دفاع میکنن آمریکایی‌ها. یه بار دیگه میرزا جانپور با سرپنجای دست مدافعین میکنه و بار دوم موفق میشه امتیاز رو بگیره. 17 آمریکا مکسول هولد توپش به بیرون میره اما امتیاز 25 رو به دست میاریم تا ست اول رو 25-19 ببریم. مدافع قهرمانی است. میلاد عبادی‌پور سرویس از دست میده. دیوید اسمیت برای آمریکا. او هم توپش به اوت میره. 1-1 برای دو تیم. آرون راسل برای آمریکا. متئو اندرسون همه چی براش مهیاست. بهتر از این واقعا دیگه نمیشه. یه بار دیگه باز هم دست میرزا جانپور زد و باز هم امتیاز. 8مین امتیاز. اینجا که ما نشستیم گفتم نزدیک تیم ها هست. آقای کوچ مرتب با رحمان محمدی راد صحبت میکنه. طرف بد دست همین آمریکا. متئو اندرسون به صورت جا خالی. سعید معروف راحت توپ رو جمع میکنه. حالا باید بزنه ضربه رو که این کار رو انجام میده. شهرام محمد 12 اندرسون قائمی توپ رو میرسونه به سعید. پاس اول هم به خود او داده میشه. راسل میتونه امتیاز بگیره با قدرت هرچه تمام‌تر. درخواست بازبینی صحنه رو میکنه آقای کوواچ. وارد زمین شد. نگاه کنید این صحنه اگر درخواست شده اتفاقی نیفتاده. سعید معروف هر طوری هست داور دوم رو میبره کنار دار اول. نمیپسند. امتیاز توپ رو به آمریکا میدن. صحنه کاملا درست بود. معروف راسل درسته تا به خط هم نرسید. امتیاز 16. این داور از ایتالیا سیمونه سانتی. موسوی توپش به اوت میره. دو خط نگهدار اوت رو نشون دادن. حالا بچه های ما معترض هستن. وقت استراحت برای تیم ملی کشور ما. ببینیم طرف ناقص متئو اندرسون پاس برای خود او. سه مدافع کار رو برای سخت میکنه. دفاعی که در مقابل متئو اندرسون شکل میگیره.
کجا رفت رده ها رو گذاریم تا به تیم ملی بزرگسالان ما رسید. متو اندرسون توپ میاره انتهای زمین با ساید برای فرهاد قائمی، یه لحظه توپ رو میزنه، حال پاس برای باسم متو اندرسون دفاع میشه. موسوی و مهدوی اجازه بود توپ رو نمیدن. جلسه ناقص متو اندرسون، پاس برای خود او، سه مدافع کار رو برای سخت میکنه. دفاعی که در مقابل متو اندرسون شکل میگیره. توپ کجا رفت؟ یک سویش بهتر از اون دریافته، یه جای خالی از مهدی مهدوی. باریکن. اگه عکس العمل کوواچ رو داشتیم خیلی قشنگ بود. این جای خالی که رها میشه. قبل از اینکه دفاع بخواد حرکتی رو انجام بده مهدی مهدوی، همه نگاه ها به سرویس اوست و حالا ببینیم چه خواهد شد. شهرام محمودی ضربه رو میزنه، کار رو تموم میکنه. یه بار دیگه امتیازات برابر میشه، 24-24. سرویس هدفدار رو میزنه، پاس برای موسوی به هر شکلی از توپ میخوابه. 25-25 با قدرت میزنه. عالی زد. دقیقا انجام میشه. نمونه برای بچه ما سعید معروف فتونن، یه پاس سرعتی و کسب امتیاز 27. خوشحالی برای بچه های ما. 27-26 با قدرت میزنه. یه سرویس تماشایی از موسوی، همه چی فراهم است برای امتیاز پایانی. شهرام محمودی، اریک شوجی، عجب بازیکنی این اریک شوجی. سعید معروف، یه جای خالی، بازی و توپی که تور میخوره. امتیاز 29 به دست میاد. ما ست دوم رو هم میبریم. سیمون سانتن اجازه زدن سرویس رو میده. فرهاد قائمی، پاس برای شهرام محمودی. تو همین ابتدا توپ به سر دیوید لی برخورد میکنه. راسل سرویس خوب رو میزنه، بلافاصله فرهاد قائمی جبران میکنه با دریافتی که انجام میده و ضربه بچهای ما. خب حالا ببینیم به چی معترض هستش. آرون راسل، سعید معروف هم باید صحبت میکنه. یه تذکر جدی رو به سعید معروف بوده که تو حق نداری در واقع با سرمربی تیم مقابل صحبت کنی. و همطور تیم آمریکا واقعا تحمل کرد. دست بد در زمین آمریکا. ساندر دفاع میشه در مقابل سه مدافع، بازیکنی که 2 ست بیرون بود. دست بد در زمین آمریکا. متو اندرسون دفاع میشه. عالی هم دفاع میشه. عالی 14مین امتیاز. آمریکا رو ببریم و امتیاز هم ندیم. چی میشه واقعا؟ راسل بلافاصله ضربه رو میزنه. عادل غلام، همه چی برای تیم ما مهیاست. برای راسل که برو بچه جمع میکنن، بلند برای بادی پور که از اریک شوجی. کریستیانسون یه بار دیگه پاس نصف و نیمه. سعید معروف کدوم مهاجم انتخاب میکنه؟ پاس سرعت عادل غلامی که رو آمریکایی‌ها جمع میکنن. یک پاس بد و خطای پا از بازیکن آمریکا گرفته میشه. پاش کاملا از خط وسط عبور میکنه. نشون داده شده. یه صحبه همین بازیکن سرعتی که خدمتتون عرض کردم. داره سرویس میزنه، یه جای خالی جمع میکنن. حالا یه بار دیگه بازم جمع میشه. یه بار دیگه
کمپ بار پیاپی سعید معروف بالاخره توپو در زمین آمریکا میخواد. باریکلا نداره واقعا. این بار اول بر میگرده، این بار دوم و این هم بار سوم. میلاد عبادی پور بغض داخل میشه و امتیاز 25 رو چقدر هم ناب میگیره. یک امتیاز دیدنی و حساس برای تیم ما تا بچه ما موفق باشن با حمایت جمعیتی که سر از پا نمیشناسه تیم ملی آمریکا رو در تهران شکست میدونن. اونم 3-0 شکستن. یک بازی تماشایی دیدنی که خدمت رو عرض کردم سراسر از هیجان، اما پایانش با یک آرامش مثال زدنی برد تیم ملی کشور ما در مقابل تیم آمریکا رقم میخوره تا ما بتونیم 3 امتیاز بگیریم و حالا در جدول 10 امتیاز